امشب در 24 خبر فوری بیانیه آمریکا و 3 کشور اروپایی به شورای حکام آژانس بین‌المللی درباره ایران. واشنگتن میگه اصرارهای تهران برای لغو تحریم‌ها مانع از احیای برجام. آلمان، فرانسه و بریتانیا نگران از تهدید امنیت بین‌المللی در نتیجه توسعه برنامه هسته ایران. هشدار بی سابقه نخست وزیر اسرائیل به ایران. نفتالی بنت گفته گروه‌های نیابتی اقدام کنند، پاسخ اسرائیل مستقیم به خود ایران خواهد بود. انتخابات مقدماتی میان دوره‌ای در 7 ایالت آمریکا، حامیان ترامپ برای بازگشت به قدرت تلاش می‌کنند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. کمی پیشتر آمریکا و 3 کشور اروپایی در 2 متن جداگانه خطاب به شورای حکام از افزایش سطح غنیسازی اورانیوم در ایران انتقاد کردند و از اینکه جمهوری اسلامی به ساخت بمب اتمی به گفته اونها نزدیک شده هشدار دادند. اونها از جمهوری اسلامی خواستند که به طور کامل با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی همکاری کنه. آمریکا از جمهوری اسلامی خواسته که دست از درخواست برای لغو تحریم‌های فرابرجامی برداره تا امکان احیای این توافق فراهم بشه. آمریکا همینطور خواسته که دسترسی آژانس به همه اطلاعات ضبط شده در دوربین‌های نهاد در سایت‌های هسته ایران فراهم بشه. آمریکا میگه هیچ دلیل غیر نظامی برای غنیسازی اورانیوم تا سطح 60% وجود نداره. از طرفی بریتانیا، آلمان و فرانسه هم در متن جداگانه توسعه برنامه اتمی جمهوری اسلامی رو تهدیدی برای امنیت بین‌المللی دونستن و گفتند که سطح غنیسازی اورانیوم ایران به سطح لازم برای ساخت سلاح‌های هسته‌ای نزدیک شده. اونها از ایران خواستن که نقض تعهدات برجامی رو کنار بذاره و به صورت کامل با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی همکاری کنه. بریتانیا، آلمان و فرانسه میگن بعضی اقدامات هسته‌ای ایران هیچ توجیه قابل قبولی از نظر مصارف غیر نظامی نداره. از طرفی شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی قطعنامه انتقادی کشورهای غربی علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو به رأی میذاره. در نسخه پیشنویس این قطعنامه که به دست رسانه‌ها رسیده، آمریکا، بریتانیا، آلمان و فرانسه ایران رو به بی‌پاسخ گذاشتن پرسش‌های آژانس متهم کردند. در این قطعنامه از ایران خواسته شده تا فوراً و بدون تأخیر به سوال‌ها درباره مواد رادیواکتیو در 3 سایت هسته‌ای اعلام نشده‌اش پاسخ بده. رویترز به نقل از دیپلمات‌های حاضر در وین نوشته که با وجود مخالفت‌های ایران، روسیه و چین این متن رو به راحتی رأی میاره و احتمالاً تصویب میشه. کشورهای غربی خواستار توضیح ایران درباره آثار مواد رادیواکتیو در پارچین، ترقوزآباد و مریوان هستند. همکارم سمیرا قرایی از مقابل وزارت خارجه و همکار دیگر ما احمد صمدی از برلین همراه ماست. با احمد شروع می‌کنم. احمد، واکنش اروپایی‌ها حتی میشه گفت به شکلی تندتر از آمریکایی‌ها بوده. فرات همینطوره. من اصلاح کنم توی وین هستم و دارم خبرهای پوشش و دقایقی پیش در واقع بیانیه 3 کشور اروپایی و همچنین ایالات متحده منتشر شد و بسیار تند است نسبت به بیانیه‌ای که ایالات متحده اعلام کرده. نکته‌ای که وجود داره اینه که خب کشورهای اروپایی یک سری از نگرانی‌ها رو مطرح کردن در گزارش خودشون که من به طور فهرستوار بهشون اشاره می‌کنم. از جمله اینکه معتقدن که الان پیشرفت‌های هستی به خاطر انجام ترامپ از برجام الان به قدری پیشرفت کرده که حالا تهدیدی برای امنیت بین‌الملل محسوب میشه و در واقع خطری هستش برای عدم اجرای هسته‌ای و شاید از دیگر مواردی که اشاره کرده بهش بحث انباشت ذخایر اورانیوم 60% و 20% هستش و گفته که این یکی دیگه از دلایل نگرانی هستش و حتی باعث میشه که به نیات هسته ایران هم به جهان بخشی از اورانیومش رو تغییر ماهیت داده و خب این خودش میگه که باعث میشه که بسیار روند پیچیده بشه که بخوان توافقی صورت بگیره در این خصوص. و در ادامه هم همونطور که تو گفتی آره گفتن که واقعا توجیهی برای اینکه برنامه هسته‌ای ایران ماهیت غیر نظامی داره واقعا الان دیگه نمیشه بهش اشاره کرد. همچنین کشورهای اروپایی الان معتقدن که دیگه الان برنامه هسته‌ای ایران به جای که توافق میتونه انجام بشه حتی باعث میشه که توافق هسته‌ای ایران از هم بپاشه و در واقع در بخش دیگه هم خب به بحث تحقیق و توسعه اشاره کردن و اینکه جمهوری اسلامی ایران بیش از 2000 سانتریفیوژ پیشرفته داره و این سانتریفیوژ دیگه در واقع کارو به جایی میرسونن که دیگه میتونن که کشورهای
متقاعد بشن که برنامه هسته‌ای ایران میتونسته که صلح آمیز بشه. و در نهایت به یک موضوع دیگه اشاره میکنم و اون هم بخش این هستش که الان دیگه چون دوربین‌ها حذف دوربین‌ها رو دیگه دسترسی ندارن، الان دیگه معلوم نیست جمهوری ایران چه تعداد سانتریفیوژ و اونا رو در کجا نگهداری میکنه. و خب ایالات متحده هم که خودت اشاره کردی بهش که واقعا الان اعلام که درخواست برجامی باعث شده که دو طرف نتونن به توافق برسن. احمد صمدی در وین مقر سازمان بین‌المللی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، ممنونم از تو و عذرخواهی می‌کنم برای کیفیت بد تصویر و صدا. همونطور که احمد اشاره کرد اروپایی‌ها واکنش تندی داشتن در بخشی از این نامه در واقع که اروپایی‌ها خطاب به شورای حکام نوشتن آمده که ضروریه که ایران این فعالیت رو از سر نگیره، کار دیگری نکنه، به ویژه در رابطه با تبدیل UF4 به UF6 که همگی هیچ توجیه غیر نظامی معتبری نداره. نامه‌ای که آمریکایی‌ها یا بیانیه‌ای که سفیر آمریکا در اتریش هم منتشر کرده کم و بیش همین رو اشاره میکنه. اجازه بدید بریم سراغ همکارم سمیرا قرایی از مقابل وزارت خارجه آمریکا که او همین خبر رو دنبال کرده. سمیرا، از واکنش آمریکایی‌ها بگو. فرداد، بیانیه‌ای رو منتشر کرده خانم لورا هولگیت که فرستاده آمریکا یا نماینده آمریکا در IAEA آژانس بین‌المللی انرژی اتمی است که این بیانیه همراه با بیانیه سه کشور اروپایی دو بیانیه مشترک است در روزی که خبر در واقع دادن رسمی قطعنامه این چهار کشور علیه برنامه هسته‌ای ایران منتشر شد. در بیانیه‌ای که خانم هولگیت منتشر کرده و تسلیم شورای حکام کرده چند تا مسئله مهم هست. در بخشی خانم هولگیت در رابطه با پیشرفت‌های هسته‌ای ایران صحبت می‌کنه، در بخش دیگری از خواست آمریکا میگه در رابطه با اینکه مذاکرات احیا چطور باید ادامه پیدا کنه و آمریکا دنبال چه هست. در بخش دیگری در رابطه با بازرسی‌هایی میگه که آژانس باید داشته باشه از برنامه هسته‌ای ایران. در بخشی که مشخصاً به خواست آمریکا اشاره میشه این رو مطرح میکنه آمریکا که این کشور به دنبال یک همراه پر اراده است، کسی که بخواد به یک راه حل دیپلماتیک بپیونده و اون خواسته های فرابرجامی خودش رو بذاره کنار. در بیانیه آمده که کشورها در رابطه با ایران به یک توافق رسیده بودند، اما ایران شروع کرد خواسته های فرابرجامی مطرح کرد و سبب شد که اون توافقی که طرفین در واقع توافق کرده بودند بر سرش به جایی نرسه. آمریکا با لحن ملایمی اشاره میکنه که همچنان مایل هست که راه دیپلماتیک رو بگزینه. این چیزی است که با بیانیه طرفای اروپایی متفاوت است و لحن بیانیه آمریکا رو لحن ملایم تری میکنه. در بخشی که مربوط به پیشرفت‌های هسته‌ای ایران هست آمده است که ایران اورانیوم 60% داره غنی‌سازی میکنه. این میزان از خلوص توسط هیچ کشوری که دنبال اهداف غیر نظامی هست در برنامه هسته‌ای خودش انجام نشده. همه به سمت این رفتند که بخوان خلوص غنی‌سازی اورانیوم طبیعی خودشون رو بیارن پایین‌تر. و در انتهای بیانیه هم به مسئله بازرسی‌ها اشاره شده که در بیانیه طرفای اروپایی هم اومده و اون بازرسی‌های مربوط به پروتکل الحاقی است، نه پادمان‌های NPT. بازرسی‌هایی است که ایران به شکل داوطلبانه ذیل پروتکل الحاقی قبول کرده بود که انجام بده، به ویژه در رابطه با سانتریفیوژهای خودش، و در 1.5 سال گذشته اجازه نداده که بازرسان آژانس این بازرسی‌ها را انجام بدند. و این مسئله که سانتریفیوژهای ایران روشن نیست که از کدوم داره استفاده میشه، از چه تعداد داره استفاده میشه، اون نگرانی هست که هم میشه در بیانیه آمریکا دید و هم در بیانیه سه کشور اروپایی فرداد. سمیرا قرایی از روبروی وزارت خارجه آمریکا اینجا در واشنگتن دی سی و همکار دیگرم احمد صمدی از وین اتریش مقر آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، ممنونم از هر دوی شما. همونطور که بهتون گفتم این خبری هستش که کمی پیشتر به ما رسیده. دو بیانیه مختلف است. مال آمریکا کم و بیش بیانیه است، مال اروپایی‌ها نامه‌ای هستش که به آژانس فرستاده شده. تقریبا در هر دوی اونها نکته کلیدی شاید این باشه که هم سه کشور اروپایی یعنی بریتانیا، فرانسه و آلمان و هم ایالات متحده دارن میگن که سطح غنی‌سازی که ایران داره الان انجام میده توجیهی بجز دسترسی برای سلاح‌های هسته‌ای نداره. در متن نامه سفیر ایالات متحده آمریکا در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یا نماینده ویژه آمریکا در این آژانس خانم لورا هولگیت آمده که ما به صراحت اعلام کردیم که آماده اجرای سریع بازگشت متقابل به برجام هستیم، اما میگه در همین نامه که 60% غنی‌سازی اورانیوم توجیهی غیر تسلیحاتی نداره. اروپایی‌ها هم متنش همونطور که سمیرا هم به درستی اشاره کرد شاید حتی کمی تندتر از همتایان آمریکاییشون باشه و در اون اشاره کردن که به شکل مشخص و اشاره فنی دارن که تبدیل UF4 به UF6 باید سریعا متوقف بشه چون هیچ توجیه غیر نظامی معتبری نداره.
در کنگره آمریکا هم میدونید که فشارها بر دولت بایدن به خاطر مذاکرات برجام بیشتر و بیشتر داره میشه. همکارم آرش علایی از کنگره و فرشته پزشک کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن با ماست. اجازه بدید برم اول سراغ آرش علایی. آرش، میدونم که با تعدادی از نمایندگان و سناتورها در کنگره صحبت کردی، واکنش اونها چه است به تحولات هسته‌ای؟ شنبه این جلسه 2 حزبی نهار برگزار می‌کنند و به حضور شما عرض شود که سناتورهای هر دو حزب اونجا با هم دیگه دیدار می‌کنن، گفتگو می‌کنن، راجع به سیاست‌های پیش رو صحبت می‌کنند و اینجا این هفته من موفق شدم با هر دو رهبر حزب دموکرات و جمهوری‌خواه صحبت کنم. سناتور شومر که رهبر اکثریت سنا هست از حزب دموکرات به سوال من گوش کرد در مورد احتمال اینکه با این قطعنامه جدیدی که الان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی داره تصویب کرده در واقع و صادر کرده و صحبت‌هایی که گروسی دبیر کل این آژانس گفته بود که در روز دوشنبه نمیتونه نیات صلح‌آمیز برنامه هسته ایران رو تایید بکنه، آقای چاک شومر به من گفت منتظر نتیجه در واقع قطعنامه صادر شده شورای حکام خواهد موند و بعد هم از پاسخ دادن برای چندمین بار در مورد برنامه اتمی ایران تفره رفت. آقای شومر نزدیک من 3-4 هفته ایشون رو تعقیب کردم برای که بتونم سوالای مختلف راجع به ایران از ایشون بپرسم. در مورد خاورمیانه، در مورد کشورهای دیگه، اسرائیل، عربستان، ایشون جواب سوالات من رو داده، اما در مورد ایران ایشون و در کل دموکرات‌ها به نظر میاد که خیلی علاقه‌ای ندارن که بخوان راجع به مسئله ایران و برنامه اتمیش صحبت بکنن و در نهایت هم بعد از اون تونستم با رهبر اقلیت سنای آمریکا صحبت کنم، سناتور میچ مک‌کانل، که آقای میچ مک‌کانل در پاسخ سوال من در مورد گزارش بلومبرگ گفته بود احتمالاً یکی از راه‌حل‌هایی که دولت بایدن بتونه برای افزایش تولید نفت در جهان داشته باشه اینه که چشم ببنده بر روی تحریم‌های ایران. پرسیدم آقای میچ مک‌کانل گفتش که چه رفتن به عربستان و سعودی سفر کردن به کشوری که از نظر آقای میچ مک‌کانل جزو متحدین آمریکا هست ولی سابقه خوبی نداره، مردم آمریکا خیلی دوستش ندارن، چیزی که آقای میچ مک‌کانل استفاده کرد. آره، همین صحبتی که با آقای میچ مک‌کانل کردی همه الان به دفتر ما رسیده، اجازه بده بشنویم. ایران چاره کار نیست، بلکه از نظر رهبر اقلیت مجلس سنای آمریکا دولت بایدن باید بره به سمت تولید نفت در داخل آمریکا و سعی کنه که افزایش تولید بده. آرش، همین سوالی رو که از میچ مک‌کانل رهبر اقلیت، رهبر دموکرات‌ها در سنای آمریکا کردی همین الان حاضر هست، اجازه بده بشنویم واکنش‌های میچ مک‌کانل رو که تصویرش هم می‌بینید. مسئله تولید انرژی خیلی احمقانه مدیریت شده. مدیریت این کابینه افسرده کننده است. در سال 2019 نه تنها ما میتونستیم انرژی خودمون رو تأمین کنیم بلکه صادرم میکردیم. حالا رفتن به سمت کشورهای دیگه و رژیمی که خیلی از آمریکایی‌ها علاقه بهش ندارن و این که ازشون بخوایم تولید سوختشون رو افزایش بدن واقعا حیرت انگیزه. ما باید تولید خودمون رو افزایش بدیم، نه فقط برای خودمون بلکه برای اینکه با افزایش قیمت‌ها در سطح جهان هم مقابله کنیم. میچ مک‌کانل بود، رهبر جمهوری خواهان در سنای آمریکا از ایالت کنتاکی. همونطور که بهتون گفتم فرشته پزشک کارشناس روابط بین الملل هم از واشنگتن با ماست. خانم پزشک، این نامه‌ای که اروپایی‌ها الان نوشتن و آمریکایی‌ها هم کم و بیش چیزی مشابه نوشتن، به نظر میاد مسیر رو داره آرام آرام هموار میکنه برای رفتن به شورای امنیت. های اشتباه میکنم؟ آقای فرزاد صدای شما قطع شد، اگر که لطفاً یه بار دیگه سوالتون تکرار کنید. عذرخواهی میکنم از شما خانم پزشک. پرسشم این بود که نامه شدیداللحنی که اروپایی‌ها نوشتن و همینطور نامه‌ای که یا بیانیه‌ای که ایالات متحده هم در اتریش در مقر آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به شورای حکام نوشته، همه حکایت از این داره که به نظر شرایط داره بسیار جدی و جدی‌تر میشه و این خطر وجود داره که موضوع به شورای امنیت بره. اینطور نیست؟ حقیقت رو بخواید واقعا نکته مهم این بیانیه چه نامه‌ای که اروپایی‌ها دادن و چه بیانیه آمریکا اینه که در مورد ارجاع پرونده به شورای امنیت صحبتی نشده و این نشون میده که اروپا و آمریکا دارن تلاش میکنن جلوگیری بکنن از اینکه پرونده به قدری تنظیم بشه که راه دیپلماسی عملاً بسته بشه و از دست بشه، ولی در این حال لحن اروپایی که همکارتون هم خیلی تندتر بوده و خیلی فنی‌تر بوده و اشاره به این است که اگر قرار باشه فعالیت‌های تکنیکی ایران در پرونده
هسته ادامه داشته باشه دیپلماسی ممکنه واقعا از دست و در اون شرایطی که ممکنه که خانم پزشک، من واقعا عذرخواهی میکنم از شما، صداتون بسیار منقطع هست. فکر میکنم بخشی از صحبتاتون امیدوارم دست کم شنیده شده باشه توسط بینندگان ما. عذرخواهی میکنم به خاطر مشکلات فنی که امشب داشتیم، ولی همونطور که بهتون گفتم دو بیانیه متفاوت، یکی توسط اروپایی ها و یکی توسط نماینده ایالات متحده آمریکا در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در وین منتشر شده. از خانم پزشک و آرش علی اینجا خداحافظی میکنم. متاسفانه به خاطر مشکلات فنی نمیتونیم بیشتر باشون باشیم، ولی ممنونم از هر دوی شما که با ما همراه بودید، هر دو همینجا در واشنگتن. برگردم به بحثی که پیشتر بود. ایالات متحده آمریکا در نامه‌ای به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته که علیرغم اینکه این کشور آماده هست تا به مذاکرات برجام بازگرده و گفته که ما تعهد داریم که خیلی سریع اگر بشه بازگردیم، اما در ادامه هم گفته که آنچه که ما نیاز داریم یک شراکت مشتاقانه از سوی ایران که به نظر نماینده ایالات متحده همچین شراکتی رو از سمت ایران تا به حال نیافتند. و او گفته که به ویژه ایران باید درخواستاش رو درباره لغو تحریم‌هایی که به وضوح فراتر از برجام بوده و اکنون مانع دستیابی ما به یک توافق کنار بذاره. احتمالاً اشاره او به حذف سپاه پاسداران از لیست گروه‌های تروریستی است. فارغ از اینکه درخواست ایران چه هست، نامه‌ای که اتحادیه نمایندگان اروپایی نوشتن و نامه‌ای که ایالات متحده آمریکا نوشته به شورای حکام همه حکایت از این داره که طرف‌های غربی بسیار جدی این بار نگران برنامه هسته ایران هستند و این احتمال وجود داره که همونطور که مهمانان ما امشب و در شب‌های گذشته گفتند موضوع در شورای حکام بررسی بشه و به جد ممکنه که به شورای امنیت هم بره. این خبر رو طبیعتاً هم در این بخش خبری هم برنامه‌های دیگر دنبال می‌کنیم. اما خبری مهم دیگر از اسرائیل، نفتالی بنت نخست وزیر کشور گفته که در صورت حمله نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی به اهداف اسرائیل، ایران مستقیما هدف قرار می‌گیره. نفتالی بنت این هشدارها رو در جلسه کمیته امور خارجی و دفاعی کنست مطرح کرده. اون گفته که استراتژی کشورش در قبال ایران وارد مرحله جدیدی شده و اقدامات مستقیم علیه تهران در حال تشدیده. بنت گفته که دوران مسئولیت جمهوری اسلامی که بارها و بارها به اسرائیل حمله کرده و وحشت رو از طریق گروه‌های نیابتیش در منطقه اشاعه داده گذشته. نخست وزیر اسرائیل از شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم خواسته تا پیام روشنی به ایران در مورد پیشرفت‌های برنامه اتمیش بفرسته. انتظار داریم شورای حکام هشدار روشنی به رژیم حاکم بر ایران ارسال کند و روشن کند اگر به سرپیچی از سیاست‌های هسته‌ای خود ادامه دهد بهای سنگینی خواهد پرداخت. اظهارات کم سابقه نخست وزیر اسرائیل به معنی تغییر جدی سیاست این کشور در مقابل جمهوری اسلامی تلقی شده. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم در اسرائیل با ماست. آقای منشه امیر، به نظر میاد که حتی با استانداردهای اسرائیلی هم این واکنش بی سابقه است، اینطور نیست؟ بله، بی سابقه است، ولی ریشه ها و علل سگانه‌ای داره که باید مورد توجه قرار داد. یکی این که اسرائیل احساس میکنه که مذاکرات اتمی از دیرباز به بنبست رسیده و هیچ کس حاضر نیست اعتراف بکنه که این بنبست ادامه داره. نامه‌ای که کشورهای اروپایی خطاب به شورای حکام نوشتن خیلی نرم، خیلی مؤدبانه است، هیچ هشداری ابراز نگرانی میکنن ولی هشداری درش وجود نداره. نامه ایالات متحده یه ریز شدیدتره و ارزیابی من این است که این در شورای حکام ممکنه که بیانیه علیه حکومت ایران صادر بشه، ولی مسلماً بر حسب ارزیابی من به شورای امنیت ارجاع نخواهد شد. بعدم در شورای امنیت ما روسیه رو داریم و چین رو داریم که هر گونه تصمیمی رو در شرایط کنونی اینها وتو خواهند کرد. چین با ایالات متحده درگیر سر ابرقدرتی، روسیه مورد تحریم‌های ایالات متحده قرار گرفت و حاضر به همکاری نیست. این یک عامل در سیاستی که آقای بنت مورد توجه قرار داده. ولی هشداری که میده آقای امیر هشدار جدی هست، اینکه حتی اگر گروه‌های نیابتی ایران به اسرائیل حمله بکنن، طبیعتاً اشارهش میتونه به حزب الله باشه، به گروهایی که در سوریه فعال هستن. این درگیری‌ها همین الان هم روی زمین در جریانه. آیا آنچه که نخست وزیر اسرائیل میگه اینه که اگر یک بار دیگه مثلا حزب الله راکتی به سمت اسرائیل پرتاب بکنه، اونها ایران رو هدف قرار میدن؟ بله، من میپردازم به این. عامل دوم این است که اعتراضهای مردمی در ایران
گسترده تر میشه و نارضایی مردم از حکومت افزایش پیدا میکنه. عامل سوم شدت گرفتن تهدیدهای حکومت ایرانه که میگوید ما به سختی از اسرائیل انتقام خواهیم گرفت. در کنار اون هم برنامه ریزی های حکومت شده. بنابراین آقای بنت طبیعی میدونه که بیاید هشدارهای خودش جدیتر بکنه، در زبانهای اروپایی میگن دستکش رو از دستش در بیاره و علنا بگوید که هر نوع تعرضی رو ما به حساب حکومت ایران میگذاریم و واکنش نشون میدیم. تا به حال حکومت ایران ادعا کرده که ما هیچ تعرضی نسبت به اسرائیل انجام ندادیم. اگر حزب الله داده، حماس داده، به ما چه؟ ما نبودیم. الان بنت حسابها رو داره تصحیح میکنه، میگوید علنا اگر حزب الله یا حماس یا حوثی ها یا هر عامل دیگری به اقدامات تعرضی علیه اسرائیل دست بزنن، ما مستقیم ایران رو هدف قرار خواهیم داد. در شرایط کنونی حکومت ایران به هیچ وجه مایل به درگیری با اسرائیل نیست و اون رو برای خودش خطرناک میدونه و این ممکنه آتش خشم مردم رو علیه رژیم بیشتر بکنه. و به همین علت ما میبینیم که در سوریه الان چند روزه که اسرائیل عملیات شدیدتری رو علیه سپاه قدس انجام میده. علاوه بر این اطلاع پیدا کردیم که حکومت ایران که تا به حال اسلحه رو از طریق دمشق وارد میکرد، الان میخواهد که دستگاه‌های ساخت موشک‌های نقطه زن رو بفرسته به اروپا و از اروپا بیاره به لبنان، به حزب الله و شاید بیاره به دمشق که از تعرض اسرائیل در امان باشه. اینا همه عواملی است که باید در نظر گرفته بشه. آقای امیر، شما بهتر از من میدونید که به هر حال دیر و زود داره، ولی بالاخره یک اتفاقی در اون منطقه خواهد افتاد، درگیری احتمالاً بین حزب الله لبنان و اسرائیل. حالا اگر نه امسال، 2 سال دیگه، 5 سال دیگه، 10 سال دیگه اتفاق خواهد افتاد. من میخوام اینو ازتون بپرسم، آنچه که نخست وزیر اسرائیل گفت، آیا به نظر شما یک هشدار فقط برای اینکه تهران حواسش باشه، یا واقعا به جد اگر یک اتفاقی بیفته توسط یکی از گروه‌های نیابتی ایران در سوریه، در لبنان یا هر جای دیگری در منطقه، واقعا اسرائیلی‌ها حاضر هستند که درگیری تمام عیار داشته باشند در خاک ایران؟ بله، ببینید شرایط سیاسی، جغرافیایی، منطقه‌ای و نظامی دائما در حال تغییره. نه فقط من نمیتونم به پرسش شما پاسخ بدم، بلکه رئیس ستاد ارتش اسرائیل هم ارزیابی میکنم که پاسخش رو نداره و آقای بنت هم پاسخش رو نداره. شرایط تغییر میکنه، ولی اگر اسرائیل چاره‌ای نداشته باشه، این رو بارها گفته، و اگر کادر رو به روی استخوان احساس در واقع هشداره. این یک نوع بازدارندگی هست و نه عمل کردن. هشداره که مواظب باشید، دفعه بعدی در اقدام خواهیم کرد علیه شما، به این امید که حکومت ایران حساب خودش رو بکنه و کار ناعاقلانه‌ای نکنه که آتش جنگ تازه‌ای رو در منطقه روشن بکنه. حکومت ایران در شرایط کنونی به هیچ وجه خواهان رویارویی با اسرائیل نیست. اسرائیل خواهان رویارویی با ایران نیست، ولی اگر یکی از دو طرف دچار اشتباهی بشه و خطایی رو انجام بده، این آتش ممکنه شعله‌ور بشه. نه اسرائیل میخواد و نه ایران میخواد. این است که آقای بنت لازم میدونه که دوباره یادآوری بکنه، نه بازوهای اختاپوس بلکه سر اختاپوس رو ما باید بزنیم و در صورت لزوم این کار رو خواهیم کرد. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم در اسرائیل با ما. خواهش. همین الان رای دهندگان اینجا در آمریکا در 7 ایالت از جمله کالیفرنیا، آیووا، مونتانا، نیومکسیکو، داکوتای جنوبی به پای صندوق‌های رای میرن تا زمینه رقابت رو برای انتخابات میان دوره‌ای در 8 نوامبر فراهم کنند. انتخاباتی که سرنوشت کنگره رو برای 2 سال آینده تعیین میکنه. در انتخابات مقدماتی میان دوره‌ای آمریکا، متحدان ترامپ هم به دنبال راهی برای بازگشت به کنگره هستند. در مونتانا، رایان زینکی که در دوران ریاست جمهوری ترامپ وزیر کشور بود، نامزد شده که با 4 نماینده جمهوری‌خواه دیگه رقابت میکنه. با توجه به افزایش بی‌سابقه تورم در آمریکا و کاهش میزان محبوبیت جو بایدن در نظرسنجی‌ها، انتظار میره جمهوری‌خواهان کنترل مجلس نمایندگان آمریکا و احتمالاً حتی سنا رو هم به دست بگیرن. این انتخابات مخصوصاً در کالیفرنیا اهمیت زیادی داره و آزمون اولیه قدرت برای هر دو حزب به شمار میره.
آرش غفوری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. آقای غفوری، اولش میخوام یه خیلی خلاصه مختصر برای بیننده‌های ما که در ایران ممکنه با جزئیات دنبال نکنن این انتخابات مقدماتی رو برامون بگید که چه اتفاقی دقیقاً در این 50 ایالت آمریکا الان داره میفته تا قبل از ماه نوامبر. شما برای اینکه در ماه نوامبر به عنوان یکی از نمایندگان یکی از احزاب اصلی، جمهوری خواه یا دموکرات، اکثر در بیشتر موارد، حالا ممکنه کاندیدای دیگه هم باشن از احزابی که غیر از این دو تا حزب اصلی هستن، نماینده بشین، توی رقابت بکنین در 8 نوامبر، باید در یک انتخابات مقدماتی در ایالت خودتون شرکت بکنین. در اکثر ایالت‌های آمریکا، البته به غیر از مثلا همین کالیفرنیا که استثناءه، اینطوریه که احزاب خودشون انتخابات مقدماتی درون خودشون دارن. یعنی کاندیدای دموکرات درون خودشون رقابت میکنن و کاندیدای جمهوری خواه هم درون حزب خودشون رقابت میکنن. هر کسی که بیاد بالا در روز 8 نوامبر، نماینده‌ای که اول شده در بین دموکرات‌ها، نماینده‌ای که اول شده در بین جمهوری خواه و حالا بقیه احزاب هم هستن اما خب اهمیتشون به اندازه این دو حزب نیست، میان در روز 8 نوامبر با هم دیگه رقابت میکنن و هر کدوم که ببرن میشن حالا سناتور. یه پرانتز وا کنم این وسط، یه نفر مستقل باشه که دیگه نیازی نیست. نه شما الان مثلا نماینده مثلا چه میدونم حزب سبز، حزب احزاب مختلف دیگه که تو آمریکا هستن، لیبرتریان ها، اینها میتونن خودشون بیان، البته اگر فایل بکنن در بسته به تمام ایالت هم بسته به قوانین خودشون داره، در زمان مشخصی نماینده اون حزب خودشون میشن، میان بالا و رقابت میکنن با بقیه کاندیدا. ولی بعضی جامعه مثل همین کالیفرنیا که بهش اشاره کردید استثناء. بله، برخی جامعه مثل کالیفرنیا، مثل آلاسکا، مثل ایالت واشنگتن و یه مورد خاصی که توی لوئیزیانا داریم، اینها اینطوریه که شما مثلا توی کالیفرنیا اینطوری نیست که دموکرات‌ها با دموکرات‌ها، جمهوری خواه با جمهوری خواه رقابت بکنن. همه میان توی یک روز با هم رقابت میکنن. 2 نفر اول میرن بالا. یعنی شما مثلا میدونیم در انتخابات 2018 بود که خانم فرانکنشتاین توی سناتور فرانکنشتاین توی کالیفرنیا برنده شد. ایشون رقیبش دموکرات بود. یعنی 2 نفر اولی که تو مقدماتی اومده بودن بالا دموکرات بودن. فکر می‌کنم واسه خانم کامیلا هریس هم همین بود که 2016 انتخاب میشه. اونم کالیفرنیا بازم رقیبش دموکرات بود. 2 تا دموکرات اومده بودن بالا. خب کالیفرنیا ایالت دموکراتی هم هست و البته دیستریکت‌های، یعنی مناطق انتخاباتی جمهوری خواه هم داره. احتمالاً بخش قابل توجه از بیننده‌های ما اینجا در آمریکای شمالی هم اتفاقاً ساکن کالیفرنیا هستن و اونجا رو دنبال می‌کنن. بیشتر در مورد کالیفرنیا صحبت خواهیم کرد بدون شک، ولی بگو که کدوم ایالت‌های دیگه هستش که بهشون توجه خاصی داشتی؟ حالا غیر از کالیفرنیا که فقط اینم بگم که کالیفرنیا رئیس بعدی مجلس نمایندگان یا خانم نانسی پلوسی، دیستریکت 11 که میشه حوالی سان فرانسیسکو، یا دیستریکت 20 آقای کوین مکارتی که میشه وسط کالیفرنیا، هر کدومشون که اکثریت رو به دست بیارن یکی از این 2 نفر خواهد بود. یعنی رئیس بعدی مجلس نمایندگان یکی از افرادیه که امروز انتخاب میشه به عنوان نماینده. اینطوری که داره پیش میره آقای مکارتی میتونه خیلی امیدوارم باشه. بله، بعدیه که خیلی، یعنی بالای 97% آقای مکارتی رئیس بعدی مجلس نمایندگان خواهد بود. ما توی آیووا داریم آقای چاک گراسلی که سناتور فعلی هم هست، حالا عنوانش میشه رئیس جمهور موقت بازنشسته. حالا توی مجلس سنا ایشون توی انتخابات هست که رقابت میکنه. آیووا 3 تا کاندیدای توی هاوسش 3 تا نماینده جمهوری خواه داره، یه نماینده دموکرات. این نماینده دموکرات خانم اکسن کسیه که اون دیستریکت خیلی رقابتی خواهد بود و جمهوری خواه میخوان به دست بیارن. ما تو مونتانا رو داریم. مونتانا قبلا یک دونه فقط نماینده داشت. بعد از این ریدیستریکتینگ جدید سال 2020 2 تا نماینده خواهد داشت. نماینده‌ش هم آقای ترامپ این درستش کرده، حمایتش کرده. جان تیون رو داریم تو ساوت داکوتا به عنوان سناتورها که ویپ هست، یعنی مبصر مجلس نمایندگان از طرف حزب جمهوری خواه. ایشون هم توی انتخابات خواهد بود. ولی غیر از مبصرا اینجا خیلی مثل بریتانیا فعال نیستن، اسم بیشتر. بریتانیا رو که من نمیدونم، ولی مبصرها مبصرن دیگه. مبصرن، منتظر وای میسن که بعد از اینکه مبصرشون تمام شد بشن رئیس حزب خودشون و شاید هم یه موقع بشن، اگه توی مجلس نمایندگان بشن اسپیکر، اگه توی مجلس سنا باشن بشن رئیس اکثریت سنا. ممنونم از آرش غفوری. ولی تا خود انتخابات تو نوامبر ولت نمی‌کنیم، بیشتر و بیشتر در این مورد حرف میزنیم. مطمئنم که تشکر از تو که اومد اینجا در استودیو با ما بودی. اتفاقا حرف کالیفرنیا شد. بعد بگم که پیش از برنامه با یکی از نامزدهای جمهوری خواه سنا امسال، جو الیست که اتفاقا ایرانی تبار هم هست، گفتگوی داشتم و ازش درباره دلایل شرکتش، برنامه‌هاش و امیدش به پیروزی پرسیدم. آقای الیست با اینکه به ندرت فارسی صحبت میکنه ولی خوشبختانه پذیرفت که مصاحبه رو به فارسی انجام بدیم. برای همین بخشایی که او به انگلیسی صحبت کرده رو زیرنویس فارسی کردیم. خب الان کالیفرنیا که امروز میبینیم خیلی فرق میکنه از اون کالیفرنیا که من به دنیا اومدم
ما داریم میبینیم که مثلا اینفلیشن و هوملسنس و کرایم و همه موضوعا دارن هی بدتر و بدتر میشن و من تصمیم گرفتم که یه کاری بکنم و فکر کنم که این بهترین راهه که یه مقداری چینج ببینیم. ما الان ماهاست که داریم میبینیم که خیلی از دموکرات‌ها دارن به ما میگن که من هر سال دارم رأی میدم به دموکرات‌ها ولی دیگه نمیتونم، برای اینکه داریم میبینیم که هیچ فرقی نمیکنه واسه استیت ما، واسه کشور ما. ما هی داریم میبینیم که کرایم و هوملسنس و اینفلیشن هی دارن بدتر و بدتر میشن و من فکر میکنم که وقتی قدرت سیاسی فقط توی پارتی، فقط توی حزب، این خیلی بده واسه همه که در اون استیت زندگی میکنن. من فکر میکنم که یه بالانس باید داشته باشیم بین دو تا حزبا و این تنها سولوشن هست، تنها راهی که داریم که یه مقداری سولوشن داشته باشیم، یه مقداری ریزالت داشته باشیم. من همیشه قبلا ایندیپندنت بودم، من به هیچ حزبی افیلیشن نداشتم، برای اینکه من تنها چیزی که واسه من مهمه ریزالتسه. من تصمیم گرفتم که با جمهوری خواه برم جلو، برای اینکه من همیشه I was conservative. من همیشه my mindset has been conservative leaning و واسه اینه که من تصمیم گرفتم که با جمهوری خواه برم جلو. الان ما در یه سیستم هستیم تو الکشن های آمریکا که همه کاندیدات ها دیگه مجبور شدن یه حزبی انتخاب بکنن و این تنها راهی که هست واسه این کاندیدات ها که برن جلو که سکسسفول باشن. خیلی از ایرانی‌ها از جامعه ما خیلی اکسایتد شدن از این کاندیدسی، برای اینکه میخوان یه صدایی داشته باشن توی سیستم سیاسی آمریکا. ما تا حالا خیلی کم صدا داشتیم از جامعه ما و واسه اینه که من فکر کنم یه پرسپکتیو نه تنها از جامعه ما و از جامعه همه ایمیگرنت های دنیا و از همه واقعا، برای اینکه من فکر می‌کنم که هم پرنتس ها و هم بیزنس اونر ها هم تکس پیر ها همه دیگه خسته شدن از سیچویشنی که داریم در این. ژورنالیست بود، کسی که در ایالت کالیفرنیا از حزب جمهوری خواه داره تلاش میکنه تا به سنا راه پیدا کنه. سخنگوی قوه قضاییه ایران گفته که یک هنرمند ایرانی خواستار تعقیب فردی شده که به او اتهام تعرض جنسی زده. او این موضوع رو در پاسخ به خبرنگاری گفته که در مورد اقدامات قوه قضاییه بعد از صدور بیانیه زنان سینماگر ایرانی سوال کرده بود. موضوع آزار جنسی در سینما ایران در پی افشاگری بعضی از سینماگران زن علیه برخی مردان سینما موجب شد تا ده‌ها تن از زنان سینماگر در فروردین امسال بیانیه اعتراضی منتشر کنند. کتایون ریاحی بازیگر زن پیشین سینما چندی پیش سعید پورصمیمی بازیگر سینما رو به تعرض به خودش در 25 سال پیش متهم کرد. پریزاد سیف کارگردان و بازیگر تئاتر از قول پورصمیمی گفته که موضوع مربوط به اخراج خانم ریاحی از خانه سینما بوده و اگر معنی اخراج تعرضه، بله من تعرض کردم. علی مصلح روزنامه‌نگار و منتقد سینما با ماست. آقای مصلح، ماجرا از چه قراره؟ ببینید، قضیه این شکلیه که از حدود شاید 2-3 ماه پیش خیلی قضیه جدی شد. این در واقع روایت هایی که از آزار و اذیت جنسی مطرح میشد در سینما ایران قبلا هم بود، ولی در نهایت به یک نقطه‌ای رسید که یک بیانیه منتشر شد و سینماگران امضاش کردن، سینماگرای زن. تعداد اینها رسید به حدود 800 امضا و الان مشهور شدن به 800 زن. اینها در ادامه اومدن و یک کمیته 5 نفره‌ای رو انتخاب کردن برای پیگیری مطالباتشون رو هم خیلی واضح اعلام کردن، یعنی تو همون بیانیه اول، و گفتن که این باید یک کمیته مستقلی شکل بگیره فارغ از خانه سینما و شورای صیانت خانه سینما و به اینها به شکل تخصصی و به شکل مستقل رسیدگی بکنه. خانه سینما قبول نکرد، سازمان سینمایی اومد و گفت یک کمیته اخلاقی شکل گرفته، ولی مشخص بود به جای خاصی نمیرسه. این روایت ها همچنان ادامه داشت تا اینکه رسید به زمان برگزاری جشنواره کن
جشنواره کن به هر حال یکی از بازیگران فیلم برادران لیلا متهم به آزار جنسی بود. وقتی که عکس‌های بازیگرای حاضر در جشنواره منتشر شد و آقای پورصمیمی اونجا بود، خانم ریاحی اومد این در واقع روایت رو مطرح کرد که 25 سال پیش همچین اتفاقی افتاده و لفظ بازجویی و تعرض و اینها رو به کار برد. اون موقع چیزی نشد، همونطور که گفتین مثلا خانم پریزاد سیف اومد جواب داد، گفت نه اینجوری نبوده، مسئله در واقع رسیدگی حقوقی از طرف خانه سینما بوده، تا اینکه امروز سخنگوی قوه قضاییه اومد اعلام کرد که این ماجرا تلخه و یه سری اتهامات وجود داره، ولی یک نفر از اون طرف که دربارش روایت وجود داره اومده شکایت کرده. بلافاصله رسانه‌ها گمانه‌زنی کردن که در واقع سعید پورصمیمی شکایت کرده. این به شکل رسمی اعلام نشده. جالبه که من چند ساعت بعد خوندم که گفتن نه، یک بازیگر دیگه، یک کس دیگه‌ای که در این روایت‌های اخیر متهم شده بوده، اون اومده از 2 بازیگر زن شکایت کرده. و میدونید چون اساساً این پروسه شفاف نیست خیلی تو ایران و هزار جور ملاحظات اخلاقی و قانونی و شرعی و عرفی وجود داره، هنوز مشخص نیست که به چه اتفاقی میفته. نه درباره این شکایت مشخصه که قضیه به کجا رسیده، نه اینکه اساساً این در واقع مطالباتی که این 800 زن دارن پیگیری میکنن و موضع خانه سینما و موضع دولت و موضع قوه قضاییه چیه. امروز هم در واقع سخنگوی قوه قضاییه خیلی سربسته این قضیه رو مطرح کرد و اساساً مشخص نیست که این قراره به کجا برسه. اصلا این نکته‌ای که در مورد ایران میگید نکته خیلی مهمی است، برای اینکه همینجا در غرب هم این موضوع بسیار پیچیده است، زوایای بسیار متفاوتی داره، ولی در ایران که حتی روابط خارج از ازدواج هستن خودش هم جرمه، موضوع پیچیده‌تر هم میشه. همونطور که گفتیم مسائل فرهنگی است، مشکل قوانین هست و اینکه خیلی اصلا جرأت بکنن بیان جلو و در مورد تعرض احتمالی که بهشون صورت گرفته صحبت بکنن، بسیار پیچیده‌تر میکنه شرایط رو در مقایسه با غرب. دقیقاً همینطوره. ببینید ما یک موردی داشتیم سال گذشته، یک شخصی که خیلی هم حالا آدم شناخته شده ای نبود، اتهام‌های علیهش مطرح شد، تعداد زیادی از زنها و دخترها اومدن چیز کردن، در واقع این بحث رو مطرح کردن، قوه قضاییه دستگیرش کرد. میدونید تو ایران اتفاقی که میفته علاوه بر این که ممکنه قربانی در معرض اتهام قرار بگیره به خاطر قوانین شرعی که مسئله رو میتونه رابطه نامشروع ببینه، اینه که اگر ثابت بشه این اتفاق افتاده، کسی که متهم حتی میتونه در معرض در واقع مجازات اعدام قرار بگیره. میدونید این قضیه رو خیلی پیچیده میکنه، یعنی هم قربانی و هم متعرض در این مناسبات حقوقی و قانونی در معرض همچین چیزی قرار میگیرن. ما قبل اون اساساً بحث اثبات ماجراست. همونطور که گفتید تو غرب هم الان مشکل همینه، یعنی خیلی از این بازیگرانی که متهم میشن به این ماجرا وقتی میرسه به دادگاه به جایی نمیرسه، یا سازش میکنن در موارد خاصی، مثلا مثل هاری واینستینه که محکوم میشه در دادگاه. به همین دلیلی که تو ایران کسی خیلی خوشبین نیست که این ماجراها به کجا برسه و در مواردی مثل این اگر اون کسی که متهم به تعرض در واقع درخواست اعاده حیثیت کنه و بگه افترا، ممکنه اون قربانی حتی محکوم بشه. در ممنونم از شما علی مصلح، روزنامه‌نگار و منتقد سینما. سپاسگزارم. تندباد دیروز در ارومیه باعث کشته و زخمی شدن تعدادی از کارگران شده. در ویدیویی که به دست ایران اینترنشنال رسیده، 2 کارگر اهل شهرستان ارومیه بر اثر سقوط از ارتفاع در حین کار جونشون رو از دست دادن. تصاویرش رو می‌بینید، بسیار تکان دهنده است. کارگر دیگری هم در این حادثه زخمی شده. ایمنسازی محیط کار از مهمترین تدابیریه که برای کار در ارتفاع در نظر گرفته میشه. همکارم کیان امانی اینجا در استودیو با ماست. دیدن همین تصاویرم هرچند ما کاملش رو داریم نشون نمیدیم، واقعا دردناک. صبح که برای من فرستادی باور نکردنی بود. چه بیشتر میدونیم در مورد این 2 نفری که در این حادثه جانشون از دست دادن؟ فرداد، روزانه اجازه بده از جای دیگه شروع کنم. روزانه تعداد زیادی کارگر در ایران به دلیل فقدان مسائل ایمنی در سر کارهاشون یا دچار آسیب‌های جدی و جراحات‌های جدی میشن یا جونشون رو از دست میدن و میدونیم که مراکز قانونی هم در ایران خیلی حمایت نمی‌کنن از حق و حقوق کارگرها. در حادثه دیروز ارومیه اون چیزی که تو ویدیویی که برای ما مشخصه دیده میشه که 2 کارگر در ارتفاع مشغول کار هستن، تندباد شروع میشه، نزدیک 2 دقیقه اینها
شرایط بسیار سختی رو اون بالا در میان زمین و آسمان میگذرونن و در نهایت سقوط میکنن. 2 نفر کشته شدن، یک کارگر دیگه که اونجا اون هم حضور داشته، او دچار جراحات جدی شده، در بیمارستان گفته میشه که حالش بسیار وخیمه. 2 نفری که کشته شدن به نظر میاد که پسر عمو هستن، اسمشون شایان و جهانگیر فرهودی فر هست. اهل منطقه‌ای در ارومیه، در غرب دریاچه ارومیه که منطقه نازلو خونده میشه و به نظر میاد که تو اون ویدیو مشخصه که طناب ایمنی حتی بغل اون بسکتی که کارگرها توش تو ارتفاع داشتن کار میکردن وجود نداره که اینا بتونن به موقع جون خودشون رو نجات بدن و به نظر میاد که ایمنی کار در ارتفاع برای این 2 کارگری که جونشون رو از دست دادن اصلاً رعایت نشده و وجود نداشته. ممنونم از تو کیان امانی. همونطور که به درستی اشاره کردیم موضوع فقط کارگران این شکلی نیست، در بسیاری دیگر از صنایع ایران هم این موضوع رعایت ایمنی واقعا موضوع جدی است و این تصاویری هم که دیدیم بسیار تکان دهنده است. متاسفیم برای اونها و خانواده‌شون. ممنونم با توضیحاتی که دادی کیان امانی همکارم اینجا در استودیو با ما و ما هم به این ترتیب میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون که در این 24 همراه ما بودید. این برنامه رو کمی دیرتر با زیرنویس‌های فارسی و انگلیسی هم میتونید در یوتیوب ببینید و البته در وبسایت ما iranintel.com. برنامه رو با تصاویر زنده از کنگره ایالات متحده به پایان می‌بریم.